اگه اشتباه نکنم دنبال خرید یه گوشی موبایلی، اینجا رو داشته باش یه راهکار خیلی مطمئن دارم برات. وارد سایت زومیت میشی، یعنی زومیت.ir. بخش محصولات رو از این بالا انتخاب میکنی، اسم گوشی رو وارد میکنی، انتخابش میکنیم. تو این صفحه همه اطلاعات مورد نیازت هست، مشخصات فنی، گالری عکس، حتی نظر بقیه کاربرا. حالا که مطمئن شدی وقتشه بریم تو بخش قیمت. اینجا کلی فروشگاه اینترنتی لیست شده و میتونی ارزون ترین قیمت رو ببینی. مطمئنم تو بخش محصولات زومیت میتونی ارزون ترین قیمت هر گوشی موبایل رو پیدا کنی. گلکسی S20 Ultra پرچمدار تمام عیار سامسونگ به حساب میاد. این گوشی از نمایشگر 6.9 اینچی با پنل جدید داینامیک امولد 2X بهره میبره. پنل جدید ضمن حفظ وضوح 1440 در 3200 پیکسل اکنون برای نخستین بار امکان استفاده از گوشی با نرخ فوق‌العاده نوسازی 120 هرتزی رو در اختیار کاربر میذاره. نرخ واکنش به تعامل لمسی نمایشگرم 240 هرتز که تجربه استفاده از گوشی رو بیش از پیش لذت بخش میکنه. گلکسی S20 Ultra از حسگر بزرگ 108 مگاپیکسلی به عنوان دوربین اصلی استفاده میکنه، اما با تجمیع داده‌های هر 9 پیکسل در کنار هم عکس‌ها رو با وضوح 12 مگاپیکسلی ثبت میکنه. دوربین دوم هم از حسگر 12 مگاپیکسلی و لنز اولترا واید 120 درجه‌ای بهره میبره. S20 Ultra از ماژول 3 بعدی TOF استفاده میکنه که امکان ثبت عکس‌های پورتری بهتر و پیاده‌سازی جلوه‌های مبتنی بر واقعیت افزوده رو فراهم کرده. ماژول دیگه که نقش دوربین تلفوتو رو داره با حسگر 48 مگاپیکسلی و لنزی با سازوکار پریسکوپیه که امکان ثبت عکسایی با بزرگنمای اپتیکال و هیبریدی 10 برابری و زوم فوق‌العاده 100 برابری با نام سوپر رزولوشن زوم رو در اختیار کاربر میذاره. قلب تپنده گلکسی S20 Ultra اکزینوس 990 که در قدرتمندترین نسخه 16 گیگابایت رم و 512 گیگابایت حافظه ذخیره‌سازی داره، در حالی که میتونید اون رو با 12 گیگابایت رم و 128 یا 256 گیگابایت حافظه ذخیره‌سازی هم تهیه بکنید. انرژی مورد نیاز گلکسی S20 Ultra از سوی باتری 5000 میلی آمپر ساعتی اون تامین میشه. این گوشی از شارژ سریع 45 واتی پشتیبانی میکنه، اما شارژر همراه دستگاه 25 واته. شارژ بیسیم 15 واتی و قابلیت شارژر معکوس از ویژگی دیگه گلکسی S20 Ultra به حساب میاد. سامسونگ گلکسی S20 Ultra نسخه 5G اینجاست، تو استودیوی زومیت و
براتون جعبه گوشیشو انجام دادیم. این گوشی یک گوشی خیلی خاصی محسوب میشه، از دو جهت میخوایم اون رو بررسی بکنیم. یکی اینکه خود سامسونگ مدعی بودش که دهه گوشیایی که تا حالا داشتیم به کنار، از این گوشی یه دهه جدیدی تو گوشی‌های سامسونگ و کلا گوشی‌های هوشمند داره ایجاد میشه که خب یه ادعای خیلی بزرگه و بعد اون رو بررسی بکنیم ببینیم واقعا S20 لایق چنین حالا تعریفی هستن یا نه که بعدا بهش میپردازیم. اما بحث بعدی که داریم اینه که این گوشی خاصه به خاطر چند تا قابلیت خاصی که بهش اضافه شده. بحث دوربینه که شما دارید می‌بینید واقعا دوربینش خیلی بزرگتر شده و یک حسگر 108 مگاپیکسلی بهش اضافه شده که میتونه تصاویر خیلی عجیب‌تری برام بگیره. پایه این گوشی رو دوربینه و رو دوربین خیلی متمرکز شده. من تو برداشت اولی که این گوشی گرفتم تو دستم، واقعیتشو بخواین کامل اون احساس بزرگیشو دارم تجربه میکنم، یعنی کاملا بزرگه. باتری 5000 میلی آمپر ساعتیش باعث شده که قشنگ ما ضخامت خیلی بیشتری رو داشته باشیم نسبت به حالا S10 پلاس. حالا S20 پلاس رو دقیقاً نمیدونم چه حس و حالی داره، ولی نسبت به S10 پلاس کاملا این بزرگ شدنش و سنگین شدنش به چشم میاد. رنگی هم که اینجا انتخاب کردیم یه همچین رنگیه که حقیقتا به سلیقه من خیلی نمیاد، ولی خب رنگ بدی نیستش. لوگوی سامسونگ هم که این پایین نوشته شده و این اولین دستگاهی میشه که از سری S سامسونگ دیگه جک 3.5 میلیمتری نداره و ما برای هدفون باید از تایپ C استفاده بکنیم. خودتون همین قسمت پایین دستگاه دارید میبینید. لبه کناری پاور و ولوم قرار گرفته و دیگه خبری هم از دکمه بیکسپی روی اون یکی لبه نیست. دیگه دکمه بیکسپی اینجا نداریم، فقط پاوره که البته پاور در واقع میتونیم نقشش رو مشخص بکنیم که چه عملکردی داشته باشه. یعنی به این صورت من میتونم بیکسپی رو اجرا کنم، یعنی کافیه یکم بگیرم بیکسپی اجرا میشه. برای خاموش کردن سلام کرد. برای خاموش کردن دستگاه باید ولوم پایین و پاور رو بگیرم که به این ترتیب میتونم دستگاه رو خاموش بکنم. ظاهر دستگاه، رابط کاربری و همه این مواردی که ما بخوایم از نظر ظاهری ببینیم خب خیلی تفاوتی با دستگاه دیگه نداره، یعنی چه رابط کاربری S10 پلاس چه رابط کاربری نوت همین دستگاه داریم میبینیم. فقط چیزی که روی این دستگاه اتفاق افتاده قسمت بالای شما دارید میبینید دقیقاً مثل اتفاقی که روی نوت 10 افتاده بود. دیگه یه بریدگی گوشه سمت راست دستگاه برخلاف سری S نیز و مثل نوت اومده وسط دیسپلی قرار گرفته. این یک قابلیت و حالا خیلی داشتیم در موردش تحقیق می‌کردیم که دقیقاً واقعا کدوم حالت مناسبه. شما اگه در نظر داشته باشید با توجه به اینکه نوار نوتیفیکیشن اینجا قرار گرفته، خب شما این سری نوتیفیکیشن ها دارید که آیکونش اینجا داره نشون میده، آنتن و بقیه موارد و باتری این گوشه داره نشون میده. یعنی گوشه ها خیلی مورد استفاده قرار میگرفته، خیلی مورد استفاده قرار میگیره، ولی وسط دستگاه این قسمتی که حالا دوربین سلفی قرار گرفته، من اینجوری کنم که بهتر ببینید، خیلی مورد استفاده نیست و خب میتونیم ببینیم که جای خوبی براش انتخاب کرده. سنسور اثر گوشم که زیر صفحه نمایشه، من تو ستاپ اولیه‌اش هم نشون دادم. اینجا به نسبت S10 پلاس اگه که در نظر بگیریم پایین‌تر بود، ولی این رفته بالاتر و مثل حالت نوت شده. به این ترتیب میتونیم دستگاه رو روشن کنیم. اما برسیم به پشت دستگاه که تغییرات خیلی زیادی رو اینجا دیده. همونجوری بهتون گفتم حسگر 108 مگاپیکسلی که در واقع میتونه تصاویر 12 مگاپیکسلی رو برای ما بگیره. 9 تا پیکسل اطراف با هم دیگه مرج میشه و تصویر 12 مگاپیکسل رو به ما میده و یه حسگر 48 مگاپیکسلی هم اینجا ما داریم که به ما زوم 10 برابری هیبریدی رو میده که 10 برابر هیبریدی و 100 برابر زوم دیجیتالی رو میتونیم داشته باشیم که خب این 100 برابر یه عدد خیلی عجیب غریبیه و خیلی روش مانور داده شده که میتونه قابلیت خیلی خوبی محسوب بشه. حالا اون رو با هم امتحان میکنیم، ولی به صورت کلی من یه بار دیگه بخوام رابط کاربری رو بهتون نشون بدم. همونجوری که دارید می‌بینید همه این موارد هست به این ترتیب، آیکونا و تو دست گرفتنش بگین اگه بد نیست. من یه چیزی ستاپی آماده بکنم تا وارد دوربین بشیم و دوربینش رو بهتون نشون بدم. وارد اپلیکیشن دوربین میشیم به این شکل. خب الان رو حالت اولترا وایده و ما داریم تصویر کلی می‌بینیم. من حالا اینو یک صحنه ازش بگیرم، یک عکس بگیرم ازش، برم رو حالت دوربین اصلی. دیدین که با یه افکت جالبی هم رفت و خب این نسبت به رابط کاربری قبلی که روی حساب بود و روی نوت خب بهتره. دوباره اینجا یه عکس بگیرم، بریم رو حالت تلفوتو، یک زوم 5 برابری. عملا زوم 5 برابریش واقعا بدون افت کیفیته. حالا اینجا ما یه عکس داشته باشیم،
خب وقتی اینجوری تپ داشته باشیم به ما توی این منوی کناری نشون میده و میتونیم از حالت دقیقاً نیم، 1 2 4 10 برابری، 30 برابری و در نهایت 100 برابری اینجا داشته باشیم. میرم حالت 10 برابری. خب باز هم همون که داریم میبینیم فوکوس انجام شد. من عکس دیگه هم گرفتم و حالا میریم رو حالت 100 برابری. رو حالت 100 برابری البته سوژه خوبی انتخاب نکردم، ولی با این حال شما یه چیزی اینجا دقت بکنید برای اینکه من دقیقاً متوجه بشم کجای صحنه هستم و دارم رو کجا زوم 100 برابری انجام میدم و من یه نمای کلی داره نشون میده و قشنگ مشخص کرده که خب من الان مثلا روی بازو این عروسک هستم. البته سوژه دورتری رو انتخاب بکنم، مثلا این کنترلی که اینجا قرار گرفته طبیعیه با توجه به اینکه خب الان اینجا یکم فضا هم تاریکه و خیلی نور مناسبی نداره. تو پیشنمایش که خیلی نویز داشت ولی تصویری که ثبت کرده یه حالت یه ادیت، یه پردازشی رو خودش روش انجام داده و خیلی تصویر ماست شده، یه جورایی خیلی تصویر صاف کرده. خب این زوم 10 برابری که ما داریم میبینیم این زوم 5 برابری بود. تشخیص خود سوژه و بک‌گراند خیلی خوب انجام شده واقعا و یه بوکه خیلی خوبی رو شاهدش هستیم. این تصویر که اصلی داشتیم میگرفتیم، جزئیات خیلی خوبه، بوکه اینجا خیلی اتفاق خوبی افتاده و تصویر اولترا وایدمون هم که داریم میبینیم. تصویر اولترا وایدمون واقعا گوشه ها خیلی خراب نشده، میتونیم بگیم یه مزیت محسوب میشه و نمای کلی که داریم و تصویر داریم میبینیم خیلی خوبه. تصویر راحت بزرگ میشه. تجربه رابط کاربریش یه تجربه خیلی متفاوتی بود. رابط کاربریش رو من خوشم اومد، مخصوصا از همین قابلیت دوربینش. به این شکل میتونم برگردم عقب و تصویر اصلی خودم رو داشته باشم. خب بیس این دوربین و بیس این گوشی برای دوربینه، یعنی یه جوریه که تفاوت اصلی که شما بخواید S20 پلاس داشته باشین با S20 اولترا دقیقاً همین بحث دوربینش میشه. یه قابلیت هم هست به اسم سینگل تیک که به من اجازه میده حالا یه عکسی که میخوام بگیرم و از همه حسگرا استفاده میکنه و تصویر رو میگیره به این صورت که هر کدومی که خوب بود خودمون میتونیم استفاده بکنیم ازش. چه اتفاقی میفته؟ به این شکل دنبال یه چهره خندان میگرده، دنبال یه اتفاقی میگرده که عکس رو ثبت بکنه و در نهایت این عکسی که ما داریم میبینیم هم حالت وایدش رو داریم، هم یه ویدیو ازش گرفته و به این شکل تمام زاویه مختلف رو داریم. گلکسی S20 Ultra یک دستگاهی که لوکس، تجربه دیداریش و صفحه نمایشش فوق‌العاده است، بزرگ، سنگینه و کلا یه پکیج خیلی جالب و هیجان انگیزیه که سامسونگ برای ما برای امسال آماده کرده. ولی باید ببینیم که آیا این دستگاه میتونه برترین دستگاه اندرویدی تو نیمه اول سال 2020 باشه یا نه. چیزی که تو بررسی تخصصی متنی حتما بهش میپردازیم و قراره که کلی رو به چالش بکشیم و ببینیم از نظر پردازش و عملکرد و تصویربرداری اینا واقعا چه حرفایی برای گفتن داره. متشکرم که با من همراه بودید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.